امشب در 24 دیپلمات‌های اروپایی به خبرنگار ایران اینترنشنال میگن قرار نیست قطعنامه علیه برنامه هسته‌ای ایران صادر بشه. در واشنگتن اما 10 سناتور از بایدن خواستن در نشست شورای حکام ایران محکوم بشه. افسر اطلاعاتی جمهوری اسلامی تحت تعقیب FBI مجید دستجانی فراهانی به توطئه برای ترور مقامات پیشین و فعلی آمریکا متهم شده. حمایت رضا صادقی از علیرضا قربانی به گفته این خواننده پاپ به هیچ بهانه‌ای نباید زنان رو از صحنه کنسرت‌ها حذف کرد. و قیمت رمز ارز بیت کوین با عبور از مرز $69,000 همه رکوردهای قبلی رو شکست. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دو دیپلمات اروپایی در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ساعتی پیش به احمد صمدی خبرنگار ایران اینترنشنال گفتند انتظار نمیره در پایان این نشست قطعنامه علیه ایران صادر بشه. رویترز هم پیشتر به نقل از دیپلمات‌های حاضر در نشست نوشت قدرت‌های غربی دوباره تصمیم گرفتند به خاطر عدم همکاری ایران با آژانس در زمینه‌های مختلف به طور جدی با ایران مقابله نکنند. دیپلمات‌ها میگن بریتانیا، فرانسه و آلمان در حالی برای تهیه پیشنویس قطعنامه تلاش می‌کنند که واشنگتن مدت‌هاست با فشار بیشتر علیه ایران مخالفت کرده. همزمان 10 سناتور جمهوری‌خواه در نامه‌ای از دولت بایدن خواستند در نشست بعدی شورای حکام جمهوری اسلامی رو محکوم کنه. سناتورها نوشتن آمریکا باید در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رهبریش رو نشون بده. همکارانم احمد صمدی از وین و آرش علایی از کنگره آمریکا با ما هستند. با احمد شروع می‌کنم. دیپلمات‌ها چه گفتن به فرداد؟ خب اینجا آقای گروسی در گزارش خودش اعلام کرد که جمهوری اسلامی همچنان طبق روال گذشته به همکاری با آژانس ادامه نمیده و نگرانی ها همچنان در خصوص برنامه هسته ایران به قوت خودش باقی هست و به طور مثال در خصوص مسائل مربوط به سایت های ورامین، ترقوزآباد یا مسائل مربوط به سانتریفیوژ ها که تعداد سانتریفیوژ های ایران همینجوری داره افزایش پیدا میکنه، به ویژه سانتریفیوژ های پیشرفته که الان ظاهرا گفته میشه به 7000 عدد رسیده و خب اینها هرچند که برخی از اونها هنوز گازدهی نشده اما وجودش چون به اطلاع آژانس نرسیده بوده بسیار مهم هست و موجب نگرانی هست. خب از طرف دیگه هم خب آقای گروسی اشاره کرد به صحبت‌هایی که مقامات جمهوری اسلامی کردن در خصوص دستیابی به سلاح اتمی. اینها همه نگرانی‌هایی بود که انتظار می‌رفت که به هر حال یک قطعنامه یا حداقل یک برخورد جدی بشه. سه کشور اروپایی عضو برجام ظاهراً می‌خواستن که قطعنامه‌ای که از قبل تهیه کرده بودن رو فعال بکنن، اما خب همونطور که رویترز هم اعلام کرده بود ایالات متحده میگه این کار میتونه بسیار خطرناک باشه. من خودم خب با دو تا از این دیپلمات‌ها که صحبت کردم اونها هم تاکید داشتن که یعنی یکشون تایید کرد عملاً که ایالات متحده در واقع مخالفت میکنه و عمده مسائلی هم که به خاطرش مخالفت میکنه مسائل مربوط به انتخابات ریاست جمهوری در ایالات متحده هستش، همچنین تشنجی که در منطقه وجود داره خب میگن که باعث میشه که خطرناکتر بشه اوضاع و همچنین در واقع جنگی که در اوکراین هست و روسیه و اوکراین دارن میجنگن و کشورهای اروپایی هم درگیر این موضوع هستن و به همین علت هستش که انتظار نمیره که در واقع قطعنامه‌ای صادر بشه. اما خب به هر حال هم سه کشور اروپایی، هم اتحادیه اروپا و هم ایالات متحده قرار هستش که بیانیه رو صادر بکنن. اما نکته وجود داره که اونم این بود که امروز این نشست که قرار بود از برنامه هسته ایران رو بررسی بکنن به فردا موکول شد و قرار هستش که فردا در جلسات بسیار فشرده این کار انجام بشه. اما اینکه چرا امشب در واقع متوقف شد این بود که دارن برنامه پرونده هستش که مربوط به سوریه هستش دارن اون رو بررسی میکنن. در سال 2007 میدونیم که اسرائیل حمله کرد به دیر الزور و یک پایگاهی رو اونجا منفجر کرد که در واقع گفته میشد که یک مکان هسته‌ای هست، اما خب دولت سوریه این رو انکار میکرد تا اینکه بالاخره گزارش‌های اخیر آژانس نشون میده که اونجا یک مرکزی بوده، نه تنها در خود دیر الزور، در چند منطقه دیگه هم تأسیسات هسته‌ای وجود داشته. در سال 2011 گزارش‌ها میگفتش که اورانیوم با منشأ انسانی پیدا شده که از 2008 در واقع این گزارش
اجرایی میشد و دولت سوریه این رو نقض میکرد. اما یک نکته وجود داره، اونم این هستش که در سال 2015 اشپیگل یک سری شنودهایی رو میکنه که مربوط میشد به در واقع منطقه قوسر که یکی از این پایگاه هسته‌ای اونجا هست که یک از مقامات حزب الله عالی حزب الله لبنان داشته اونجا گفت سخن با یکی از مقامات سوریه، ظاهرا وزیر انرژی سوریه بوده، گفتگو میکرده. در اونجا اشاره میکنه به فعالیت‌های هسته‌ای و نام میبره از سپاه پاسداران و فعالیتایی که سپاه پاسداران در یکی از این پایگاه‌هایی که الان آژانس معتقده که هسته‌ای هست سخن به میان میاره. حالا این احتمال میگه که دوباره مجددا خب پای سپاه کشیده بشه به یک مسئله دیگه هسته‌ای. جمهوری اسلامی مجددا در یک پرونده هسته‌ای دیگه ممکن هست که پاش باز بشه و این برمیگرده به در واقع گفتگوهایی که قرار هست مجددا انجام بشه. قرار هست آقای گروسی به سوریه سفر بکنه و گزارش‌های بعدی نشون خواهد داد که آیا جمهوری اسلامی در این موضوع هم دست داشته یا خیر. آرش، اشاره کردیم که 10 سناتور از دولت بایدن خواستن که فشارهای بیشتری بیاره به ایران در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. بیشتر به اون بگو که چه میگن اونها و واکنش کاخ سفید چه است؟ ببینین، نامه‌ای است که سناتورهای جمهوری خواه نوشتن فرستادن به آنتونی بلینکن. سناتور تیم اسکات از ایالت کارولینای جنوبی نامه را تهیه کرده است. 9 سناتور دیگر هم زیرش امضا کردند. همونجور که تو گفتی از دولت بایدن می‌خواهند که رهبری آمریکا در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو دوباره نشان بدهد. مسئله اصلی در این است که الان ما داریم می‌بینیم در چند مدت اخیر پشت سر هم هر وقت که صحبت از کارهای بالاخره غیر معمول جمهوری اسلامی می شود، فرستادن سلاح به روسیه در حالی که همه دنیا دارن محکوم میکنن، فرستادن موشک به حوثی ها، اینکه غنیسازی رو هی میبرن بالا میارن پایین، اینها مواردی است، خط خطوط قرمزی است که دولت بایدن بارها اجازه داده از جمهوری اسلامی رد بشود از اون خطوط قرمز و هیچ گونه در واقع تنبیهی هم براش در نظر گرفته نشده است. بنابراین هزینه‌ای ندارد برای جمهوری اسلامی بازی دادن آژانس‌های بین‌المللی مثل آژانس انرژی بین‌المللی که اینها ده‌ها سال سابقه دارند برای اینکه نظم نوین جهانی رو بخواهند پاسداری بکنن. اینها دیگه از بین رفته است واقعا و هیچ ارزشی آنچنانی ندارد. حتی ما الان داریم میشنویم کشورهای مثل کره جنوبی صحبت از این میکنن که غنی سازی کنن در خاک خودشون، آمریکا را لحاظ سیاسی تحت فشار قرار میدن و وادار میکنن امریکا زیر دریایای اتمیشو بفرستد. میگن اگر نفرستید ما خودمون اینجا غنی سازی میکنیم. صحبت از آلمان هست که به سمت برنامه اتمی پیش برود. آلمانی که از زمان جنگ جهانی دوم امریکایی‌ها هر کاری کردن که مسلح نشود به سلاح اتمی و حتی عربستان سعودی میگوید با چرخه سوخت کامل در کشورش باشد. اینها تابوهایی بود که جمهوری اسلامی شکوند. اون هم همونجور که سناتور تیم هگرتی یکی از امضا کنندگان این نامه گفته است، از زمان دولت اوباما شروع شد که اجازه حق غنیسازی رو در داخل خاک ایران دادن. حق غنیسازی اجازه میداد که بله کشورها ممکن است با غنیسازی صلح‌آمیز شروع کنن با 3% و 4%، اما ممکنه یهو فتیلش رو بکشن بالا، مثل همین کاری که جمهوری اسلامی دارد میکند، آژانس هم بندازن بیرون، بازرسانش و یک شبه به بمب اتمی برسن. واقعا جمهوری اسلامی از لحاظ داشتن اورانیوم غنی شده الان در سطحی است که میتونه چند بمب تولید کنه، نه اینکه توانایی ساخت بمب رو دارن. از اون ورم بخشی هستن در آمریکا از دیپلمات‌ها، حتی از بدنه سابق دولت ترامپ مثل جرد کوشنر که اینها معتقدند که دولت بایدن در واقع بلوف جمهوری اسلامی رو در زمینه اتمی گرفته است. آقای بایدن اینها میگویند که میداند که جمهوری اسلامی توان ساخت بمب اتم ندارد، هزینه بسیار زیادی دارد برای آیت الله، ضمن اینکه اگر آیت الله بخواهد بمب اتم تولید کند باید اون رو بدهد دست سپاه پاسداران که ازش حمایت کند. این مثل میموند که آخوندها قلاده خودشون رو در واقع به سپاه پاسداران بدهند. خیلی آنجا در واشنگتن دی سی میگویند این کار رو نخواهد کرد جمهوری اسلامی. احمد، برگردم به تو. یه نکته اشاره کردی در مورد اینکه بررسی برنامه هسته ایران به فردا موکول شده، به جاش دارن روی برنامه هسته سوریه متمرکز میشن که سال 2007 اگر بیننده‌ها به یاد داشته باشن اسرائیلی‌ها بمباران کردن در دوران ایهود اولمرت. الان زمزمه هایی هستش که شاید اون رو هم بخوان ربط بدن به جمهوری اسلامی.
فرداد به هر حال این اسم جمهوری اسلامی و اسم سپاه پاسداران در گزارشی که در شورای حکام وجود داره نیومده. من گزارشی رو که آقای آمانو مدیر کل پیشین آژانس ارائه کرده بود و نگاه کردم به تفصیل. یک گزارش مفصلی هست که در این گزارش اشاره میشه که چه اسنادی ارائه شده که نشون میده اون جایی که بمباران شده مرکز تاسیسات هسته‌ای بوده، حتی اونجا اورانیوم در واقع ذرات اورانیوم با منشأ انسانی پیدا میکنن، یعنی اورانیوم بوده که دستکاری شده بوده در اونجا پیدا میکنه. اما خب سوریه این رو انکار میکرده تا همین الان انکار میکنه در واقع. اما نکته‌ای که وجود اینه که این فایل که پیدا شده فایل صوتی هستش که در سال 2015 بوده و در نشریه اشپیگل این گزارشش به طور کامل منتشر شد. اونجا مشخص میکنه که سپاه پاسداران در واقع در این برنامه اتمی دست داشته. خود اون نیروگاه رو در واقع کره شمالی ظاهرا داشته میساخته، اما بعد از اون ظاهرا این اقدامات همچنان در سوریه پیگیری شده و 3 پایگاه دیگه هست که در نقاط مختلف سوریه هست که یکیش در منطقه القصیر هست که ظاهرا در 25 کیلومتری مرز لبنان هست و حتی نیروهای حزب الله لبنان در اونجا حضور داشتن و خب این ارتباط حزب الله لبنان با جمهوری اسلامی هم که مشخص است و در اونجا از اسم رمز زمزم استفاده میشه و اشاره میشه که سپاه پاسداران در این در واقع فعالیت‌ها دست داشتن و خب این میتونه که در واقع ممکن هست در آینده پای جمهوری اسلامی رو توی پرونده دیگه هم باز بکنه. ممنونم از هر دوی شما، احمد صمدی از وین و آرش علایی از کنگره آمریکا. اداره تحقیقات آگاهی فدرال آمریکا FBI میگه در تعقیب فردی به نام مجید دستجانی فراهانی که به عنوان افسر اطلاعاتی جمهوری اسلامی در توطئه برای ترور مقامات پیشین و فعلی ایالات متحده دست داشته. دفتر FBI در فلوریدا اعلام کرده آقای فراهانی مکرراً میان ایران و ونزوئلا در رفت و آمده. FBI میگه این افسر اطلاعاتی جمهوری اسلامی 41 ساله سرگرم اجیر کردن افرادی برای ترور مقامات کنونی و پیشین ایالات متحده از جمله مایک پومپئو وزیر خارجه سابق. اواخر پارسال آمریکا تحریم‌هایی رو علیه برخی افراد وابسته به جمهوری اسلامی از جمله مجید دستجانی فراهانی و محمد مهدی خانپور اردستانی اعمال کرد. امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. چقدر حائز اهمیت است آقای معماریان به نظرتون شناسایی و تعقیب این فرد که اونطوری که مقامات FBI میگن در مسیر ایران و ونزوئلا هم دائم در حال رفت و آمده؟ به نظرم مسئله بسیار مهمی هست. سال گذشته ابراهیم رئیسی در سازمان ملل در مجمع عمومی گفتش که محاکمه کسانی که قاسم سلیمانی رو کشتن، یعنی یک جوری ما دنبال می‌کنیم این مسئله رو. حالا مشخص هستش که محاکمه حقوقی این افراد که امکان پذیر نیست، ولی از نظر جمهوری اسلامی رفتن دنبال کردن کسانی که مسئولیت داشتن در اون پروسه تصمیم گیری برای کشتن قاسم سلیمانی، مشخص است که یا به هر حال دارن دنبال می‌کنن این مسئله رو از طرق مختلف و با حالا در طی 4 سال گذشته مسئله اجیر کردن آدم‌های مختلف یا به هر حال خط و نشون کشیدن و به هر حال اقدامات ایذایی که نشون میده که جمهوری اسلامی همچنان به این مسئله نگاه میکنن ما دیدیم. معلوم نیستش که آیا جمهوری اسلامی واقعا قصد داره که این به هر حال کرکریایی که میخونه و این بحثایی که میکنه در خصوص انتقام سخت رو واقعا اجرایی بکنه، یا یه سری اقدامات ایذایی انجام بده که قابل رصد شدن هست، قابل رسانه‌ای شدن هست، قابل به هر حال پیگیری هست و در این حالی که نشون میده که به هر حال جمهوری اسلامی میخواد که این کارو بکنه، ولی در عمل از نظر عملیاتی به هر حال در این ارزش خاصی نداره. اینو مشخص نیست، ولی قطعا مسئله مهمی هستش که مقامات آمریکایی به جد اونو دنبال میکنن. براشون اهمیت داره که افرادی که مورد به هر حال هدف مقامات جمهوری اسلامی هستن، اینا افراد با به هر حال تدابیر امنیتی بسیار جدی
جدی ازشون مراقبت میشه، مثل آقای بولتون و آقای پومپئو و به هر حال خرج میلیونی میذاره دست دولت آمریکا. ولی از این جهت بالاخره به نظر مهم هستش که دولت ایران فکر میکنه که جمهوری اسلامی در واقع فکر میکنه که با این کار داره یک جوری انتقام سخت میگیره یا اینکه یک جوری داره آمریکا رو روی پنجه پاش نگه می‌داره. در این حال اون چیزی که اتفاق میفته این هستش که اون تصویری که از جمهوری اسلامی وجود داره در جامعه بین‌المللی در آمریکا و اون اینه که جمهوری اسلامی یک دولت متخاصم سرکش هست که از اقدامات تروریستی برای به عنوان یکی از ابزارهای سیاست خارجی خودش استفاده میکنه، بر اون سهه میذاره. به نظرم هزینه‌اش براشون خیلی زیاد خواهد. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان. رئیس سازمان بهداشت جهانی میگه این روزها کودکان در شمال غزه از گرسنگی میمیرن. تدروس آدهانوم گفته کمبود غذا دست کم منجر به مرگ 10 کودک و سوء تغذیه شدید در سایر کودکان غزه شده. تخمین زده میشه که دست کم 300,000 نفر در غزه با کمبود شدید غذا و آب آشامیدنی درگیرند. مقامات بهداشتی و درمانی هم که زیر نظر حماسن گفتن دست کم 15 کودک بر اثر سوء تغذیه و کم‌آبی در بیمارستان کمال عدوان جانشون را از دست دادند. همزمان خبرگزاری رویترز نوشته مذاکرات آتش‌بس بین حماس و میانجی‌ها در قاهره بعد از 2 روز بدون هیچ پیشرفتی متوقف شده. مصر گفته مذاکرات رو تا فردا و برای سومین روز هم تمدید می‌کنه. همکارم بابک اسحاقی از اسرائیل جزئیات بیشتری درباره به بنبست رسیدن مذاکرات میگه. در حالی که مذاکرات آتش‌بس به نظر میاد که به گونه‌ای بنبست رسیده و اگر کاملا متوقف نشده اما در هر صورت به آهستگی بسیار زیادی پیش میره، امروز هر دو طرف دیگر را مسئول و متهم کردند که این آتش‌بس را به شکست کشاندن. اما آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا در دیداری که با نخست وزیر قطر داشت، دو شخصی که بیشترین اطلاع را از آنچه که در مذاکرات میگذره دارند، هر دو طرف اعلام کردند که مذاکرات در حال حاضر شاید متوقف شده، شاید بسیار کند هستش، اما آنتونی بلینکن حماس را مقصر و مسئول این توقف دانست و او گفت که اگر حماس بخواهد میتواند این آتش‌بس را به دست بیارد و کمک‌های زیادتری به غزه خواهد رسید و وضعیت مردم غزه هم بهبود خواهد یافت. همچنین نخست وزیر قطر هم اعلام کرد که کسانی هستند که خواهان صلح نیستند و در راه این مذاکرات خرابکاری میکنند. او گفتش که ما منتظر هستیم ببینیم که هم گروگانها آزاد میشن هم وضعیت غزه بهتر میشه. در هر صورت همانطوری که گفتم حماس میگوید که اسرائیل مقصر هستش و اسرائیل بر مواضع خودش پافشاری میکنه. حماس میگوید که توپ همکنون در میدان ایالات متحده است و ایالات متحده است که باید بر اسرائیل فشار بیاورد تا مذاکرات به پیش برود. در هر حال مذاکرات به نظر نمیاد که تا آغاز ماه رمضان یعنی یک شنبه به وقوع بپیونده، شاید در هفته بعد از اون. در هر حال همه منتظر این واقعه هستند. بابک اسحاقی، اسرائیل. مقامات فلسطینی میگن شمار کشته‌ها در غزه به بیش از 30,000 نفر رسیده. این در حالیه که سازمان ملل و برخی از کشورهای غربی خواهان تحقیق درباره تیراندازی به مردم در غزه حین دریافت بسته‌های آرد در روز پنجشنبه شدند. دفتر زنان سازمان ملل هم با انتشار بیانیه اعلام کرده حداقل 9,000 زن در غزه کشته شدند و سازمان‌های بین‌المللی میگن امدادرسانی به مجروحان در این باریکه در حال حاضر غیر ممکن شده. در این مورد همکارم امید حبیبی نیا با نبال فرسخ سخنگوی هلال احمر فلسطین گفتگو کرده. هلال احمر فلسطین به شدت نگران وضعیت خطرناک و غیرقابل توصیف غزه است که به مردم در اونجا موقع دریافت بسته‌های آرد تیراندازی میشه و بسیاری کشته و زخمی میشن. از هر 6 کودک زیر 2 سال در غزه یکی دچار سوء تغذیه شدیده و 10 کودک در چند روز آینده در معرض خطر مرگ قرار دارند. غزه در محاصره است و امکان ارسال هیچ کمکی بهش وجود نداره. روز پنجشنبه تعداد زیادی از مردم که با گلوله زخمی شده بودند به پست امدادی ما در جبلیه در غزه آورده شدند. ارتش اسرائیل در حالی به اونا تیراندازی کرد که داشتن تو خیابان رشید بسته‌های آرد می‌گرفتند.
از آغاز جنگ ارتش اسرائیل به کرانه باختری هم حمله کرده. هلال احمر فلسطین شاهد افزایش حملات به نیروهای امدادی و همینطور ممانعت از امدادرسانی در این منطقه هم بوده. ما حداقل 427 مورد حمله یا نقض مقررات مربوط به امدادرسانی در جنگ رو در این منطقه ثبت کردیم که شامل تیراندازی مستقیم به نیروهای امدادی و کشته شدن تعدادی از اونا شده. در نوار غزه 14 امدادگر کشته شدند. تعدادی از امدادگران و نیروهای داوطلب هم در حین نجات مجروحان دستگیر شدند و ما گزارش‌هایی از احتمال اینکه مورد شکنجه و آزار قرار داشته باشند دریافت کردیم. 13 امدادگر هلال احمر هم مجروح شدند. 16 آمبولانس هدف قرار گرفتند و نابود شدند. این در حالیه که ما در غزه فقط 18 آمبولانس داشتیم. 35 مقر امدادرسانی هلال احمر هم در حملات اسرائیل آسیب دیده. هلال احمر اجازه امدادرسانی به بسیاری از مناطق رو نداره. به عنوان نمونه الان بیشتر از یک ماهی که ارتباط ما با خان یونس قطع شده و به خاطر قطع ارتباطات مردم حتی نمیتونن تماس بگیرن و تقاضای کمک کنند. شرایط امدادرسانی در غزه داره به شدت خطرناک میشه. ما الان فقط 2 آمبولانس داریم که بتونن به کمک مجروحان در شمال غزه برن. گفتگوی همکارم امید حبیبی نیا بود با نوال فرسخ، سخنگوی هلال احمر فلسطین. در ایران رضا صادقی خواننده در واکنش به لغو کنسرت علیرضا قربانی در اصفهان از حضور زنان نوازنده در کنسرت‌ها حمایت کرده. کنسرت علیرضا قربانی پیشتر فقط چند ساعت پیش از برگزاری از سوی ستاد امر به معروف اصفهان به دلیل حضور نوازنده زن لغو شد. رضا صادقی گفته با هیچ بهانه‌ای نباید هنر و حضور زنان را از روی صحنه حذف کرد. همزمان با این اظهارات کنسرت اختصاصی رضا صادقی برای 1500 کودک کار و خیابان به طور رایگان و با حضور نوازندگان زن در برج میلاد برگزار شد. بیتا ملکوتی روزنامه‌نگار از واشنگتن با ماست. خانم ملکوتی، یک انسجامی هم به نظر نمیاد وجود داشته باشه، چون همین کنسرت آقای صادقی در تهران در برج میلاد نوازنده زن درش وجود داره، در اصفهان کنسرت دیگری رو میرن و به هم میزنن چون نوازنده زن درش هست. بله، البته آخرین خبری که داریم امشب در ایران کنسرت آقای علیرضا قربانی در حقیقت برگزار شده و این نشون میده که آقای قربانی پای نوازنده‌های زن ایستاده و به حضور اونا تاکید کرده و به همین خاطر بعد از اینکه لغوش در روز گذشته کلی بازتاب داشت در شبکه‌های اجتماعی، بسیاری از کاربران اعتراض کردند به لغو شدنش. امروز ولی امشب برگزار شد و این نشون میده که آقای قربانی در حقیقت گفته تا نوازنده زن نباشن این کنسرت برگزار نمیشه، در حالی که خیلی از خوانندگان پاپ و موسیقی سنتی در ایران چنین حمایتی نمیکنن از نوازنده زن و به خاطر اینکه کنسرت برگزار بشه زیر بار این ظلم و بی‌عدالتی و تبعیض جنسیتی میرن. ولی امشب برگزار شده. آقای رضا صادقی یکی از کسانی بود که اعتراض کرد و خودش کنسرت برگزار کرد و کلاً یکی از کسانی هست که همیشه حمایت کرده از خوانندگان زن، چه از خوانندگان چه از نوازندگان، یعنی بدون نوازندگان زن گروهش هیچ وقت کنسرت اجرا نکرده و همیشه تو صفحات اجتماعیش اعتراض کرده به اینکه چرا زنها حق آواز خوندن ندارن. در خیلی از کنسرتاش دخترش تک‌خونی کرده و ویدیوهایی از خوانندگی دخترش گذاشته. ببینید این اتفاق نشون میده که تنها چیزی که در ایران حاکم نیست قانونه. یعنی یه کنسرتی که مجوز گرفته از وزارت ارشاد خیلی راحت به وسیله امامان جمعه، به وسیله نمایندگان ولایت فقیه یا همین در حقیقت ستاد امر به معروف و نهی از منکر کنسرتش لغو میشه و مثلا در این مورد
من خوندم که نوشته بودن که ستاد امر به معروف گفته که حضور نوازنده‌های زن ایجاد مفسده میکنه. یعنی علمای اصفهان گفتن که ایجاد مفسده میکنه. ببینید چقدر این ادبیات نفرت انگیز و ضد زن، ضد انسانه در حقیقت. و بله همینطوره، در بعضی از شهرها این سختگیری‌ها بیشتره، در شهرهای مذهبی مثل قم، مشهد، اصفهان. در بعضی شهرهای سختگیری‌ها کمتره. هر کسی که زور بیشتری داره میگه که یعنی قانون منم دیگه، میدونید. و این مشکلیه که هست. جدا از این که اصلا چرا یه هنرمند باید برای ارائه هنرش مجوز بگیره؟ ممنونم. این خودش یه سوال بزرگیه. ممنونم. بیتا ملکوتی، روزنامه‌نگار از واشنگتن با ما. خب اگر بازارها امروز دنبال کرده باشید، قیمت بیت کوین به بیش از $69,000 رسیده و این رمز ارز رکورد قبلی خودش رو که در نوامبر 2021 زیر $69,000 ثبت شده بود هم پشت سر گذاشت. رشد قیمت بیت کوین که کمتر از 2 سال پیش سقوط 70% رو تجربه کرد، در حالیه که این ارز فقط در 3 ماهه گذشته حدود 61% افزایش قیمت داشته و در 1 سال گذشته هم بیش از 200% رشد کرده. کارشناسان میگن بخش عمده این افزایش قیمت در هفته‌های اخیر به خاطر شروع فعالیت صندوق‌های تجاری مبادله بیت کوین که حدود 2 ماه پیش از کمیسیون بورس اوراق بهادار آمریکا مجوز گرفت. به نظر میرسه این همون مسئله کلاسیک عرضه و تقاضاست. تقاضا برای بیت کوین در حال افزایش چشمگیره. کمتر از 6 هفته پیش در آمریکا صندوق قابل معامله برای بیت کوین در بورس مجوز گرفت و از اون زمان این صندوق ها 4% از کل بیت کوین های موجود در جهان رو جذب خودشون کردن. فقط در 6 هفته. برای درک بهتر، این میزان تقریباً 2 برابر صندوق های طلاست که مدت زمان بیشتری از عرضه اونها میگذره. بنابراین تقاضا بسیار قوی هست، اما عرضه به 21 میلیون بیت کوین محدود خواهد بود. هادی محبوب، تحلیلگر بازار رمز ارز از سان فرانسیسکو با ما. محبوب، البته الان نگاه می‌کنم در این 3-4 ساعت گذشته ناگهان نزدیک 10% سقوط کرده، به 62,000 رسیده، ولی بالاخره این روند افزایشی رو الان چند هفته است که داریم می‌بینیم دوباره برگشته، نه تنها برگشته به نوامبر 2021 بلکه امروز برای دست کم ساعتی رد کرد. چه اتفاقی داره در بازار رمز ارزها به خصوص بیت کوین میفته؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان عزیزتون. همونطور هم که مهمون شما اشاره کردم و خودتون هم تو گزارشتون اشاره کردین، اتفاقی که داره میفته مشخصا روی بیت کوینه که حجم نقدینگی جدیدی داره وارد این بازار میشه بعد از تصویب در واقع 11 شرکت که تونستن در واقع از SEC آمریکا مجوز بیت کوین اسپات ETF رو بگیرن. و فرقی که داره، اینها باید بابت در واقع اینوستورهایی که پولی که از سرمایه‌گذارهاشون برای جذب بیت کوین میگیرن همونقدر بیت کوین رو در واقع دیتا شیت خودشون داشته باشن و این باعث شده که حجم زیادی بیت کوین از توی مارکت داره توسط این ETF ها خریداری میشه که همین دیروز فقط $1 بیلیون وارد مارکت بیت کوین شد. چقدر اینکه میزان نهایی بیت کوین های موجود هم محدود هست و قابل افزایش نیست و این روند نصف شدن بیت کوین، مقصودم المان‌های فنی هست، ممکنه به نظرتون به این افزایش قیمت ناگهانی کمک کرده؟ 100%. اتفاقی که افتاد از 2 ماه قبل در واقع تصویب بیت کوین ETF ها بود که در موردش صحبت کردیم و کمتر از 2 ماه دیگه نصف شدن مقدار بیت کوین رو داریم که امروز 900 تا بیت کوین در روز ماین میشه و از 2 ماه دیگه این رقم به 450 بیت کوین در روز میرسه و یک در واقع ریاضیات ساده است. هر چقدر داره اسید کمتر میشه ولی دمند و در واقع خواستار به سرمایه گذاری اون داره بیشتر میشه. یه نکته هم که امروز بازم سورپرایز کرد همه رو مارکت بیت کوین بود که حجم معاملاتش امروز از $6 بیلیون گذشت که در واقع حجم معاملاتش از مایکروسافت هم پیشی گرفت و اینکه حجم کل مارکت بیت کوین رسید به حجم قیمت نقره برای ساعتی. جالبه به این حجم کلی بازار یا مارکت کپ اشاره می‌کنید، چیزی نزدیک 1.3-1.4 تریلیون دلاره، از بیشتر اقتصادهای کشورهای مختلف بالاتر، چیزی در اندازه اقتصاد عربستان سعودی است. واقعا به نظرتون این منعکس کننده واقعیت‌های روی زمین هم هست و آیا آرام آرام بیت کوین میره که جای طلا رو بگیره؟
یه اتفاقی هم که افتاد، نکته خیلی بسیار خوبی رو اشاره کردین، این که طلا هم به در واقع آل تایم های خودش رسید، به یه رکورد جدیدی رو ثبت کرد که آخرین باری که نگاه می‌کردم به $2141 رسید و این نشون میده که شاید این سیگنال رو داره میده که در واقع سرمایه‌ها به سمتی دارن میرن که به جاهایی که مثل بیت کوین که به عنوان طلای دیجیتال و حتی خود طلا که به عنوان پشتوانه خیلی از در واقع بانک‌های مرکزی دنیا دارن بهش فکر میکنن که دوباره به استاندارد طلا برگردن و خیلی از کشورها هم هستن که بیت کوین رو به عنوان در واقع استاندارد پولی خودشون، کما اینکه میدونیم که 2 تا کشور هستن که الان این کارو دارن انجام میدن و به زودی شاید در همین سال هم شاهد این باشیم کشورهای مثل آرژانتین هم بتونن این تصمیم رو بگیرن که در واقع بیت کوین رو توی سیستم مالی خودشون اضافه بکنن. اون کشوری که سعی میکنن باهاش مقابله بکنن یا ضابطه‌مندش بکنن یا محدودش بکنن، چقدر فکر میکنید که دیگه الان اصلا امکان عملی داره یا این غول دیگه از چراغ در آمده؟ اگر که بخوایم به این سمت نگاه بکنیم که بیت کوین آیا به آرمان‌هایی که خود ساتوشی داشته نزدیکتر شده، باید بگم که نه، از اون خیلی دورتر شدیم. یعنی با اومدن سرمایه‌گذارهای مثل در واقع بلک راک توی اکوسیستم بعد از دریافت SEC و ماینینگ بیت کوین که داره بیشتر متمرکز میشه سمت آمریکا و اینکه بخواد واقعا جای توی آمریکا بخواد جای دلار رو بگیره به عنوان پول پشتوانه بانک مرکزی، فکر می‌کنم از اون فاصله داریم. ولی در اون غیر متمرکز بودنش، نبود نظارت دولتی، آزاد بودن تراکنش‌ها که همچنان پابرجاست. میتونم بگم که نه، همچنان پابرجا هست امنیت، ولی شما همچنان نمیتونید بیت کوین ترانسفر بکنید به یک آدرس بیت کوینی که به عنوان مثال در ایران هست و جزء سانکشن ها هست و کاملا میتونه در واقع پیگرد بشه. شما نمیتونید اون بیت کوین در هیچ جای دنیا تبدیل به پول نقد بکنید. ممنونم از شما. هادی محبوب، تحلیلگر بازار رمزارزها از سان فرانسیسکو. خوشحال شدم. دولت چین با اظهار نگرانی درباره هشدار آمریکا در مورد خطر خودروهای چینی برای امنیت ملی آمریکا گفته این نگرانی‌ها مختل کننده صنعت جهانی خودروست. جو بایدن پیشتر به وزارت بازرگانی دستور داده بود تا در مورد نرم افزار این خودروها تحقیق کنه. وزیر بازرگانی آمریکا گفته این خودروها با اتصال به اینترنت اطلاعات حساس زیادی از جمله اطلاعات شخصی راننده‌ها و زیرساخت‌ها رو دریافت می‌کنند. به گفته این مقام دولت آمریکا، این وسایل نقلیه میتونن از راه دور فعال یا برای موارد خرابکارانه دستکاری بشن. جو بایدن گفته چین عزمی جدی برای تسلط روی بازار خودرو داره و در این راستا اقداماتی ناعادلانه انجام میده. به خاطر تعرفه‌های اعمال شده بر وسایل نقلیه وارداتی توسط دولت ترامپ و بایدن، تعداد کمی از خودروهای چینی میتونن وارد بازار آمریکا بشن، اما با این حال نگرانی مقامات از کافی نبودن این تعرفه هاست. بعضی شرکت‌های چینی به دنبال راه‌اندازی کارخانه‌های مونتاژ در کشورهای نزدیک آمریکا مثل مکزیکن. سخنگوی وزارت بازرگانی چین گفته پکن تحقیقات آمریکا در مورد خودروهای چینی رو ارزیابی میکنه و در صورت لزوم اقدامات موثری برای حفاظت از منافع و حقوقش انجام میده. به گفته این وزارت آمریکا باید سیاست‌ها و رویه‌های غیر بازاریش رو در زمینه خودرو اصلاح و تلاش کنه رقابت منصفانه و توسعه بلند مدت این کشور رو در این عرصه تسهیل کنه. آمریکا سیاست حمایت از تجارت رو اتخاذ کرده. مسائل اقتصادی و تجاری رو سیاسی میکنه و دیوار موانع تجاری رو بالا و بالاتر میبره. این اقدامات مانع رقابت عادلانه میشه و در دراز مدت مانع توسعه صنعت خودروی آمریکاست. ما امیدواریم که طرف آمریکایی بتونه به قانون اقتصاد، بازار و اصول رقابت عادلانه احترام بگذاره. سیاست‌ها و شیوه‌های غیر بازاریش رو اصلاح کنه و شرایط رو برای رقابت عادلانه و توسعه بلند مدت صنعت خودرو ایجاد کنه. حجت فدایی متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور با مسار فدایی متوجه نگرانی‌های آمریکا هستن، ولی همین الان هم بازار خودروهای چین خیلی بزرگ شده، داره از کره جنوبی و ژاپن جلو میزنه، در بسیاری از بازارهای آسیایی و آمریکای جنوبی نفوذ داره و انصافاً هم خودروهای جدیدی که دارن تولید میکنن شانه به شانه و حتی شاید بالاتر از خودروهای آسیایی دارن عمل میکنن. چقدر واقعا آمریکایی‌ها میتونن با فشارهای این چنینی محدود بکنن صادرات خودروهای چینی رو؟ خانم جینا ریموند وزیر بازرگانی به این سوال شما پاسخ داد. خبرنگار ازش پرسید که آیا واقعا این اتوریته رو دارید که بگید بند کنید؟ گفت ما آلردی بند کردیم و بعد از تعدادی از ماشین‌هایی که از این کمپانی BYD وارد شده، چون می‌دونید کمپانی BYD بزرگترین خودروساز EV یعنی الکترونیک ویکل یا ماشین‌های الکتریکی در حال حاضر در دنیا هست و با استفاده از قوانین نفتا که تجارت آزاد هست بین مکزیک و آمریکا و کانادا،
تونسته از تعرفه‌های بالای گمرکی آمریکا هم حتی عبور کنه از قوانینش و ماشینا رو با قیمت خیلی خوب وارد آمریکا کنه. سال گذشته بیش از 560,000 خودرو تولید کرده این کمپانی خودرو برقی، ولی آمریکا میگه که ما این اختیار رو داریم که ورود این خودروها رو کلا محدود کنیم و همین الان هم آلردی با دستور ترامپ این کار انجام شده و ورود خودروهای برقی از کمپانی BYD ممنوع شده با آمریکا. روحیه آمریکایی باشه اینطور نیست، برای اینکه نمیدونم، فکر می‌کنم صدای من برای لحظاتی قطع شد. داشتم عرض می‌کردم که این به نظر میاد کاملا برخلاف روح آمریکایی باشه که بازار آزاد هست و تجارت آزاد هست. سالها آمریکایی‌ها موقعی که صادرکننده اتفاقا بزرگ بودن به تمام کشورها از جمله چین میگفتن دروازه‌هاتون رو باز بکنید، بذارید همه با هم منصفانه تجارت بکنیم به نفع هم. از حالا که چینی‌ها دست بالا رو گرفتن به نظر میاد که دیوارهای حفاظتیشون آمریکایی‌ها دارن بالا میکشن. ببین 100% همین طوره و بالاخره در نهایت همه این بهانه‌ها برای اینه که اجازه ندن چین بازار بزرگ خودروهای الکتریک رو در دست بگیره. اما این بهانه موجهیه، بهانه امنیت ملی واقعا بهانه موجهیه برای اینکه این خودروها در سطح وسیع به اطلاعات افراد دسترسی دارن و نه تنها به اطلاعات افراد دسترسی دارن بلکه این خودروها قابلیت این رو دارن که از دور کنترل بشن. خانم جین ریموند هم گفت یه نگرانی من اینه که میلیون‌ها خودرو در آمریکا هر لحظه میتونن با دسترسی یک نفر از بیجینگ در یک لحظه متوقف بشن و دیزیبل بشن و دیگه حرکت نکنن. حتی اگر این به خاطر مسئله تجاری باشه ولی بسیار بسیار موجهه و قبلا هم چین نشون داده که با فروش دستگاه‌هایی که در اون افزار جاسوسی است، مخصوصا در مسئله 5G در پرونده هوایی و مخصوصا در تجهیزات شبکه، چین بارها و بارها این کار رو کرده. تجهیزات شبکه‌ای فروخته به غرب که در داخل اینها مشخص شده که بک‌دورهای نصب شده بوده که اطلاعات رو سرقت می‌کرده. این سابقه بعد میتونه خودش هم مزید بر علت بشه تا ما بیشتر این دلیل رو موجه بدونیم برای آمریکا. اگر سوئیسی‌ها همچین چیزی بگن متوجه میشم این رو آقای فدایی، ولی ایالات متحده آمریکا واقعا که این همه نفوذ داره به واسطه اطلاعاتی که آقای اسنودن از NSA برای جهانیان منتشر کرد، میدونیم که چقدر اتفاقا اونها رصد اطلاعاتی دارن روی شبکه‌های اجتماعی، روی تلفن‌های همراه، روی زیرساخت‌های اینترنت، روی فیبرهای نوری زیر اقیانوس‌ها. چقدر اونها واقعا در جایگاهی هستند که بتونن به چینی‌ها درس اخلاق بدن. ببین مسئله اینجا مسئله در حقیقت مسئله امنیت ملی، مسئله اخلاقی نیست. وقتی وارد وادی سیاست شدیم دیگه نمیتونیم زیاد از اخلاق صحبت کنیم، اما از نظر اخلاقی هم این توجیهی که الان دارن میکنن موجهه. میگن میلیون ها خودرو که مثل آیفون هایی هستن که چرخ رو، اونا تعبیر خانم جین ریموند بود که چرخ رو اونها وصله وارد میشه، به اطلاعات بایومتریک شخص دسترسی داره، ترند و الگوی رفتاری شخص رو متوجه میشه، داخل خودرو دوربین داره، بیرون خودرو دوربین داره و نه تنها میتونه خود شخص راننده خودرو رو کنترل کنه بلکه میتونه خودروهای اطراف و افرادی هم که اطراف این خودرو هستن رو کنترل کنه. به همین دلیل اینجا واقعا نمیشه در مقابل این توجیهی دلیلی آورد و بگید این ناموجهه. واقعا من نمیگم ناموجهه، ولی میگم آمریکایی‌ها هم اقدامات مشابه کردن و میکنن، یعنی خیلی تفاوتی وجود نداره بینشون. 100%، ولی تکنولوژی دست اونهاست. میدونید وقتی که آرپار افتاد، این سیستم اینترنتی که ما الان ازش صحبت میکنیم راه افتاد، بیسش از آمریکا و از ارتش آمریکا شروع شد. اونها دارنده این تکنولوژی هستن و طوری توپولوژی این تکنولوژی رو طراحی کردن که همیشه هم دارنده این تکنولوژی و کنترل کننده این تکنولوژی بمونن، ولی رصد خودشون در مورد اطلاعات 100% درسته و هر اطلاعاتی رو که بتونن در تا جایی که بتونن رصد میکنن و مانیتور میکنن، ولی خب مسلما اینو برای کشوری مثل چین نمیخوان. ممنونم از شما. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور. خب امروز 5 مارس بزرگترین روز مرحله مقدماتی انتخابات ریاست جمهوری آمریکاست، چون 15 ایالت در رقابت‌هایی که سه‌شنبه بزرگ نام گرفته برای تعیین نامزدهای حزب جمهوری‌خواه در انتخابات ریاست جمهوری رأی میدن. دونالد ترامپ نامزد پیشتاز جمهوری‌خواهان در سه‌شنبه بزرگ سال 2016 8 ایالت رو برد. امسال هم او در رقابت‌های مقدماتی انتخابات آرای اکثریت رو داره. نیکی هیلی در حالی که تنها برنده انتخابات اینجا در واشنگتن دی سی بود، گفته دست کم تا سه‌شنبه بزرگ در صحنه باقی میمونه. تهمینه ده بزرگی حقوقدان و تحلیلگر مسائل آمریکا از واشنگتن به ما پیوسته و اینجا در استودیو هم رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی
با ما هستن. ممنونم از هر دوی شما. با خانم دهبزرگی شروع میکنم. آیا امروز میتونه روز پایان برای خانم هیلی باشه به نظرتون؟ امروز روزیه که اگر خانم هیلی نتونن نزدیک 1215 تا نماینده جمع کنن، حتی بیشتر از اون، ایشون دیگه شانسی برای باقی موندن در این انتخابات رو ندارن. در حال حاضر آقای ترامپ 273 نماینده از ایالت‌ها جمع کرده و اختلافش با خانم هیلی که حدوداً 43 نماینده تا الان جمع کرده خیلی زیاده و اگر خانم هیلی نتونن تمام نماینده‌هایی که در اصل الان باقی مونده رو جمع کنن، واقعا شانسی برای برنده شدن نمایندگی حزب جمهوری‌خواه رو در انتخابات ندارن. جناب گوهرزاد، چرا فکر میکنید تا همین جا هم خانم هیلی ادامه داده؟ چون کمتر داشتیم نامزدی که نیو همشایر، کارولینای جنوبی، آیووا، نوادا رو نه تنها کمتر داشتیم، مثلا نداشتیم که ببازه و بعد به سه‌شنبه بزرگ امیدوار باشه. درود بر شما جناب فرداد خان. ببینید خانم هیلی تصورش اینه که اون اتفاقی که در آمریکا 4 بار اتفاق افتاده یه بار دیگه اتفاق بیفته. یکی هست بهش که اینا حزب دموکرات ایجاد کرد در سالهای بسیار دور، میگفتند که انتخابات یا نماینده اسب سیاه. بعد یه عده دیگه اومدن در برابر اون یک دو حرکت دیگه ایجاد کردن که گفتن که حرکت مهره و پیچ و مهره، و این پیچ و مهره و اسب سیاه ماندگار شد در ذهن کسایی که میگن که خب اون نامزد میشه ولی من وای میستم برای اینکه حزب اونو قبول نخواهد کرد. یه بارم در 1968 دموکرات‌ها در شیکاگو این مشکل پیش آوردن و گفتن که ما همایش رو به خیابان میبریم. یعنی این مسئله که ایشون داره فکر میکنه این است که به عددها نگاه نمیکنه، به این داره نگاه میکنه که اگر پایان پذیرفت هرچی عدد بیشتر داشته باشه و هرچی بتونه محبوبیتش رو از نظر مسائلی که بیان میکنه بیشتر بده، تمام امیدش بر این هستش که آقای ترامپ در انتخابات میاد جلو ولی در دادگاه ها میبازه و باختش در دادگاه سبب میشه که ایشون رو بیارن بالا. یعنی حزب بیاد در همایشی که در ویسکانسن خواهد بود ایشون رو انتخاب بکنه. خانم دهبزرگی، شما فکر میکنید که واقعا ممکنه خانم هیلی بخواد تا همایش حزب باقی بمونه به امید اینکه شاید در دادگاه ها آقای ترامپ سرنگون بشه؟ فعلا که به نظر میاد آقای ترامپ در دادگاه ها پیروز شدن. دیروز ما دیدیم که دادگاه عالی آمریکا در مورد پرونده متمم 14 قانون اساسی تصمیم گرفت و یک رأی متحد 9 قاضی عالی آمریکا رأی دادن که آقای ترامپ میتونه بر روی برگه های انتخاباتی باقی بمونه و اینکه این بخش از قانون اساسی برای این کار نمیتونه استفاده بشه. ایالت‌ها قدرت رو ندارن. در اصل امید اصلی خانم نیکی هیلی که آقای ترامپ رد صلاحیت بشه طبق قانون اساسی کاملا نقش برآب شده. در نتیجه دیگه راهی برایشون وجود نداره. این دادگاه‌ها دیگه به جای نخواهند رفت چون که الان دیگه به نتیجه رسیدن. دادگاه‌های ایالتی هم که صرفاً پرونده‌های مدنی هستن و هیچ ربطی به انتخابات ندارن. در نتیجه خانم هیلی واقعاً با این حساب و کتاب اگر بخوایم به عددها نگاه کنیم شانسی ندارن، مگر اینکه بخوان حالا شانسشون رو امتحان کنن که شاید فرجی بشه و تغییری در روز آخر ایجاد بشه، ولی عدد و رقم‌ها به ما نشون نمیدن که خانم هیلی شانسی داره. آقای گوهرزاد، این طولانی شدن رقابت‌ها بین خانم هیلی و آقای ترامپ فکر نمی‌کنید میتونه به نفع دموکرات‌ها باشه؟ در اصل باید به اونجایی نگاه کرد که دموکرات‌ها بتونن ازش بهره برداری کنن. دموکرات‌ها مشکل اساسیشون اینه که آقای بایدن رفته در درون یک گردابی گیر کرده که از اونجا نمیشه بیاد بیرون و اون گرداب جنگ اسرائیل و غزه است. یعنی آقای بایدن وارد مسئله‌ای شد که از اونجا دیگه نمیتونه به سادگی بیاد بیرون و این نتوانستن برای بیرون رفت به جمهوری خواهان کمک خواهد کرد. امسال سال جمهوری خواهانه. ببینید در مجلس نمایندگان تلاش دارن که نگه دارن اکثریتشونو و تلاششون این است که از میزان سناتورها هم یه دونه دست کم اضافه کنن، چند تا شانس دارن از اون چند تا رو آزمایش بکنن. مسئله آقای بایدن و دموکرات ها به یک گره بزرگ تبدیل شده برای خود حزب دموکرات بر اساس اشتباهایی که از نظر سیاسی کرده، اشتباه
اشتباهایی که از نظر مهر چینی کرده. من اینو چون میگم که هر دو حزب یک ورشکستگی سیاسی از نظر نامزدها رسیدن، هر دو حزب کسی رو ندارن. راستش حزب دموکرات فکر میکنه حالا که این دور بازنده ایم اقلا مهرهای دیگه‌مون رو مصرف نکنیم. الان هولوش ساعت 3 بعد از ظهر به وقت محلی اینجا در شرق آمریکا تصاویر زنده هم داریم می‌بینیم از یک حوزه رأیگیری در بوستون، تصاویر دیگری هم داریم از تنسی و تگزاس و مینسوتا، اگر ماساچوست بوستون اگر اشتباه نکنم. زود هستش برای تصمیم گیری در مورد اینکه چه اتفاقی خواهد افتاد، اما خانم دهبزرگی آیا فکر می‌کنید در این 15 ایالتی که جمهوری خواهان دارن انتخابات درون حزبی میکنن، حالا آیووا که دموکرات هم هستن، خانم هیلی در هیچ کدومشون شانسی میتونه داشته باشه امروز؟ حتی اگر همیشون شانسی داشته باشن در یه سری از ایالت‌ها، به نظر من تغییر زیادی در نتیجه نهایی انتخابات نخواهد داشت. من با همکارم کاملا موافقم که به نظر میاد که این واقعا دور انتخابات جمهوری خواهان با وضعیتی آقای بایدن ایجاد کرده و تنها نکته مثبتی خانم هیلی در اوایل این انتخابات داشت اینه که ایشون شاید بتونه آقای بایدن رو شکست بده، ولی طبق نظرسنجی‌ها به نظر میاد آقای ترامپ نه تنها از خانم نیکی هیلی خیلی جلوتره، بلکه از آقای بایدن هم جلوتره. در نتیجه جمهوری خواهان یک امید دوباره‌ای دارن که آقای ترامپ واقعا میتونه برنده این انتخابات بشه و دلیلی دیگه وجود نداره که به یه نفر مثل خانم نیکی هیلی رای بدن. و ایالت‌هایی که فعلا الان وسط هستن، ایالت‌هایی هستن که یک سریاشون واقعا بسیار محافظه‌کارتر از ایالت‌هایی که در مثلا آیووا و ایالت دیگه که ما رای‌گیریش رو داشتیم. آقای ترامپ حتی اونها رو هم برنده شدن. در نتیجه به نظر من شانسشون خیلی زیاده که این چند تا ایالت باقی مونده رو هم برنده بشن و خب یه سری از این ایالت‌ها به هر حال آبی میشن، یعنی با اینکه ممکنه آقای ترامپ برنده حزب جمهوری خواه باشه، دلیل نمیشه که بعداً اینها به آقای ترامپ رای خواهند داشت، مثل ایالت کالیفرنیا. ولی اگر بخوایم به ایالت‌های جمهوری خواه باقی مانده نگاه کنیم، به نظر میاد که آقای ترامپ پیشتاز خواهد بود. حتی اگه خانم هیلی یکی دو تاش هم برنده بشه، باز هم آقای ترامپ از ایشون از هر نظر، چه از نظر مالی، چه از نظر جنبه کارزار انتخاباتی، چه از نظر شور و هیجان بدنه رای دهنده‌شون خیلی جلوتره و برنده شدنشون در دادگاه عالی هم در روز گذشته بسیار تاثیرگذار بوده به طور مثبت در روحیه طرفدارانش. آقای گوهرزاد، فکر می‌کنم هر قمارباز حرفه‌ای الان اگر بخواد شرط بندی بکنه در داخل حزب جمهوری خواه، احتمالاً شرطش رو روی آقای ترامپ خواهد گذاشت. اما سوال بزرگتر در انتخابات 5 نوامبر هست. اگر شما بخواید شرط بندی بکنید، به نظرتون پیروز نهایی ترامپ خواهد بود یا آقای بایدن؟ اگر امروز انتخابات برگزار بشه، همین امروز اگر انتخابات آمریکا برگزار بشه، ترامپ احتمال بردنش با 6 تا اختلافی که الان جلو هست میتونه از آقای بایدن بیشتر باشه. ببینید برای رسیدن به اون 270 که مورد نیاز هستش، آقای ترامپ و آقای بایدن در رقابت با یکدیگر، یعنی بیایم بگیم ایالت کالیفرنیا مال بایدنه، ایالت چی، آقای بایدن به اون دیوار آبی احتیاج داشت و اون دیوار آبی در حال سقوط، به ویژه مسئله میشیگان که رأی مسلمونا حساب نشده دادن، یعنی گفتن اصلا ما این رأی‌ها رو نمیتونیم به حساب بذاریم. و از همه اون پنسیلوانیا، آقای بایدن نمیتونه اون دیوار آبی رو ببازه و انتخابات رو ببره. اگر انتخابات همکنون برگزار بشه، آقای ترامپ به 270 مورد نظرش زودتر از آقای بایدن میرسه، چون 270 لازم. حالا کالیفرنیا 52 تای بالا رو داره، مثلا تگزاس هم بالاست، فلوریدا هم بالاست. اینجاست که جمع این ایالت‌ها همیشه ایالت‌های نوسانی هستن که تعیین کننده هستن و یکی از اون ایالت‌های نوسانی پنسیلوانیا و میشیگانه که میشیگان داره میره به سوی اینکه به بایدن رأی نده. جالبه به میشیگان اشاره کردید، اتفاقی که از اون معدود ایالت‌هایی هستش که سیاست خارجی به خصوص در مورد جنگ فعلی غزه به نظر اونجا داره نقش بازی میکنه. خانم دهبزرگی، اگر میدونم خیلی پیش زود هست برای صحبت در چنین باره‌ای شاید، ولی اگر بخواید پیش بینی بکنید در مورد ایالت‌های مرددی که معمولاً سرنوشت ساز خواهند بود، مثل فلوریدا، مثل میشیگان، مثل ویسکانسین، حتی پنسیلوانیا و شاید نوادا، فکر میکنید که با توجه به شرایط فعلی سیاسی این کشور چقدر آقای ترامپ میتونه روی رأی اونها حساب باز کنه؟
مثلا ایالتی مثل ایالت ویرجینیا در چند سال اخیر یک پرشی داشته به طرف حزب جمهوری خواه. به هر حال گاورنر فرماندار ایالتی اینجا یک جمهوری خواه هست و به نظر میاد جمهوری خواهان در ایالت ویرجینیا که من زندگی میکنم خیلی بهتر دارن عمل میکنن. ایالت فلوریدا هم که تکلیفش معلومه، به هر حال اونجا بیس اصلی حزب جمهوری خواه و بسیاری از طرفداران آقای ترامپ هست و به نظر میاد که حتی فعالیت‌های بقیه جمهوری خواهان در اون ایالت، مثلا خود آقای دسنتیس هم به نهایت تعداد رأی جمهوری خواها کمک خواهد کرد، چون به هر حال وقتی که حزب در اون ایالت‌ها فعالیت میکنه به رأی همه جمهوری خواها رو داره جمع کنه، نه فقط یک کاندیدا. و مورد دوم در مورد میشیگان خیلی جالبه، چون که میشیگان الان ما داریم میبینیم که صندلی سناش هم الان برای انتخابات هست. کاندیدایی که الان داره برای صندلی سنای میشیگان میره جاستین آماش هست که یک جمهوری خواه آزادی خواه لیبرتریان یک جورایی اون وسط هست، ولی خودش هم فلسطینی تبار اگر اشتباه نکنم. بله ایشون آقای آماش یک فلسطینی تبار میانه روی لیبرتریان هستن، ولی ایشون داره به عنوان جمهوری خواه وارد صحنه میشه و خود همین به نظرم جالبه و این خودش ممکنه تأثیری داشته باشه روی رأی ایالت میشیگان. ولی همونجوری که همکارم فرمودن به نظر میاد که سیاست خارجی آقای بایدن داره خیلی تأثیر منفی میذاره روی جمعیتی که در حالت عادی ممکن بود به ایشون رأی بدن و همین نهایتاً به نفع جمهوری خواهان تموم خواهد شد در انتخابات نهایی. و بماند اینکه اقتصاد آمریکا هم داره ضعیف عمل میکنه و اقتصاد همیشه حرف اولو میزنه در انتخابات هم ریاست جمهوری هم انتخابات کنگره و ما دیدیم که این نتیجهش چه بود در انتخابات گذشته به سمت جمهوری خواهان و احتمال زیاد به این سری هم مشاهد خواهیم بود که جمهوری خواهان برنده بشن. ممنونم از هر دوی شما. تهمینه دهبزرگی، حقوقدان و کارشناس مسائل آمریکا از واشنگتن و رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. مراسم خیره کننده نامزدی آنانت آمبانی، پسر موکش آمبانی، ثروتمندترین مرد آسیا، با حضور چهره‌های جهانی همچنان واکنش برانگیزه. فهرست مهمانان 1200 نفره از نخست وزیر قطر گرفته تا پادشاه بوتان، ریانا، سوپراستارهای موسیقی پاپ بیل گیتس، مارک زاکربرگ و ایوانکا ترامپ. موکش آمبانی طبق اعلام مجله فوربس در حال حاضر با ثروت خالص 130 میلیارد دلار دهمین فرد ثروتمند جهان و ثروتمندترین فرد آسیاست. همکارم راضی دانش از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن با ماست. امید داشتم راضی بگن الان اتفاقا در اون مراسم هستی. در این چند روز گذشته که اینستاگرام رو بالا پایین می‌کردم تصاویر بسیار پر رنگ و لعاب این مراسم پیش از ازدواج این زوج میلیاردر هندی رو میشد همه جا دید. بیشتر به ما بگو در مورد جزئیات این مراسم شگفت انگیز. فرداد، شاید اگه از جمله افرادی که خودت نام گرفتی می بودیم، یک سوپر استار موسیقی یا یک وزیر خارجه سابق یا حتی دبیرکل سابق سازمان ملل، اگر چنین شخصیت‌هایی می بودیم شاید راهی داشتیم در این عروسی، یکی از پرخرج‌ترین عروسی‌های به گفته بعضی‌ها قرن. ولی فعلا اینجا هستیم و داریم عکس‌ها رو تماشا می‌کنیم، تصاویری که هر روز، ویدیوهایی که هر روز داره از این پیش مراسم ازدواج پسر یکی از میلیاردرهای آسیا داره در این چند روز اخیر پخش شده. واکنش‌ها خیلی زیاد بوده. از جمله افرادی که نام گرفتی، من اگه کسای دیگه ای هم اضافه کنم، یکی از اونها بان کی مون، دبیرکل سابق سازمان ملل، همچنین رئیس اجراییه والت دیزنی هم اونجاست. یعنی فکر می‌کنم واقعا جمعشون جمعه. یکی از مهمانا گفته که اصلا انگار داووس اومده به
گجرات اومده در غرب هند و این واقعا خیلی هیجان انگیزه هم برای خانواده انبانی که سال هاست واقعا شرکت ریلاینس رو که در عرصه‌های نفت، گاز، پتروشیمی، مخابرات و رسانه واقعا فعال هستن دوباره سر زبون‌ها انداخته. یکم از واکنش‌ها بگو در سراسر جهان چقدر بازخورد داشته این مراسم؟ گفتم تصاویر هنوز داره دوباره پخش میشه، اما شاید یکی از اون واکنش ها گرفتن عکس راشد خان کریکت باز مشهور اهل افغانستان باشه که با یکی از بازیگران اهل هندوستان عکس گرفته. این عکس منتشر شده و طالبان این عکس رو تقبیح کردن و گفتن که حتی راشد خان، بعضی از اعضای طالبان گفتن که راشد خان این سوپر استار کریکت افغانستان باید از تیم ملی اخراج بشه به خاطر اینکه با یک زن بی‌حجاب عکس گرفته. این یکی از واکنش هاست، اما همینطور که میدونیم هر روز داره آمار بیشتری از خرجی که درباره این عروسی شده گرفته صحبت میشه. حالا بعضی منتقدین اومدن به بهانه این مراسم تاختن به خانواده انبانی و او رو گفتن که بعد از به قدرت رسیدن نارندرا مودی در هندوستان با تبانی هایی که با نخست وزیر هند داشته تونسته شرکتش رو بیشتر از قبل رشد بده، در حالی که این شرکت رو از پدرش برس گرفته و در طول سالیان اخیر بارها و بارها جایزه های ملی و جهانی گرفته به عنوان بهترین کارآفرین و بعضی خیلی جوایز دیگه رو که تونسته کسب بکنه. کم کم شاید میخواد خودش رو بازنشسته بکنه و صنایع رو و بیزینسش رو، شرکتش رو به 2 پسر و 1 دخترش بده. به خاطر همینه که شاید این مراسم رو اینقدر با شکوه گرفته، حتی شاید با شکوه تر از مراسم هایی که برای فرزندان اول خود گرفته بود. میخواد دوباره اینها رو معرفی کنه. به خاطر همین میلیاردرها رو و ستاره های موسیقی رو و اصحاب رسانه رو از اروپا تا آمریکا و اروپا همه اونها رو دعوت کرده. چند وقت پیش هم مثلا یک خبری منتشر شده بود از اینکه شرکت ریلاینس مربوط به آقای انبانی قراردادی رو با دیزنی امضا کرده و اونا قراره که روی عرصه رسانه در هند تمرکز بیشتری بکنن. این فقط یک مراسم عروسی معمولی نیست، گرچه خیلی افسانه‌ایه، واقعا همان چیزیه که ما هممون تصورمون از مراسم‌های عروسی در هندوستان بود، با همه اون تجلیل‌هایی که میشد، با همه اون تجملاتی که بود. همینطور که مادر خانواده گفته که واقعا من دوست داشتم که فرهنگمون رو به جهان نشون بدم. در کنار تمام قراردادهای سیاسی و اقتصادی که داره بسته میشه، واقعا به شکل واقعا فوق‌العاده‌ای خانواده انبانی فرهنگ هندوستان رو و ارزش‌هاشون رو تو این مراسم به همه جهان یک بار دیگه نشون دادن. تازه این مراسم نامزدی بعد خود مراسم اصلی عروسی رو هم ببینیم. ممنونم از تو راضی دانش، همکارم از استودیوی ما در واشنگتن با ما. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری از انتخابات مقدماتی در کالیفرنیا به پایان میبریم.